امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای میلاد محترم امامعلی رحمان در حوزه همایش آسیای مرکزی روسیه و جلسه شورای سران دولت‌های اشتراکدار اتحاد دولت‌های مستقل با پرزیدنت جمهوری قزاقستان محترم قاسم ژومارت توکاєв ملاقات نمودند. سرور دولت ما محترم امامعلی رحمان اظهار داشتند که قزاقستان از شریکان مهم تاجیکستان به حساب می رود و ما علاقمند رشد شریکی استراتژیک و همپیمانی دولت‌هایمان می باشیم. مهمیت شرطنامه همپیمانی که امکانات‌های نوی رشد همه‌جانبه همکاری را میان دو دولت فراهم می‌آورد تاکید گردید. گفته شد که در نیم ساله یکم سال 2025 حجم تجارت دو جانبه به 670 میلیون سومانی رسید که این نشان دهنده پیشرفتی قزاقستان را در میان شریکان تجارتی تاجیکستان ثابت می‌نماید. برای باز هم بهتر گرداندن نشان دهنده‌های تجارتی دو جانبه، زیاد نمودن نامگوی محصولات صادراتی و وارداتی و فعالگردانی بیشتر کار کمیسیون بین حکومتی ضرور شمرده شد. با مسائل رشد همکاری در ساحه‌های انرژتیک، صنعت، سرمایه‌گذاری، تکنولوژی‌های نو از جمله در سمت‌های سبز توجه زیاد ظاهر گردید. مسائل رشد همکاری دو جانبه در ساحه‌های بشری از جمله معارف و فرهنگ هم از موضوعهای مهم صحبت بودند. جانب‌ها همچنین دایر به مسائل همکاری در دایره سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی تبادل افکار انجام دادند.